جانو میزنن قربان گرمانی زهرانی شانی. آخوندا که فکر میکنن این آهنگ حرامه یا حلال چون هوش مصنوعی خوانندشه. معنی خروسی خوشتیب دنبالی مرغم مرغ ماشالله زیاد است ولی من یخت بردم. هوش مصنوعی وقتی فهمید ایرانی ها تنها استفاده شون اینه که آهنگا رو با صدای خواننده عوض میکنن. بابا گاییدین آقا گاییدین، همدیگر رو نکنین آقا. هی چه کردم مستقل بندی در این دریا در این دریا. وقتی پدر مادرت اجازه میدن دوست دخترتو بیاری خونه ولی میگن در اتاقو باید باز بذاری. من کس میخوام. وقتی ملت تو خوابگاه پسرونه دنبال کس میگردن خب طبیعیه که تو تایلند هم دنبال زایات باشن. وقتی چند تا جوونو توی پارکینگ عروسی میبینن. What are you doing? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. جناب ببخشید. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ ببخشید من استایل شما خیلی خوش آمده. عکاس خیابونی هم هستم. میتونم لباتون رو بخورم؟ واقعا راست میگن که یه تصویر خوب بهتر از 1000 کلمه است. من میخواستم کلی در مورد BTS براتون توضیح بدم ولی الان به جاش میتونم این کلیپو بهتون نشون بدم. نشون بمیره خیلی کسافتی. بمیره درسته من جنوی BTS بمیره. کی میگه درسته من جنوی BTS بمیره؟ اکسو عشق هرچی باشه از BTS بهتره. BTS بیشونه عرضی آشغاله. بمیره فمینیستا وقتی میفهمن که هم زن داریم ولی هم مرد نداریم. اما هم زن وسیله آشپزخونه است. به نظرم فمینیست و BTS مکمل همن. فمینیست دخترها رو زشت میکنه، BTS پسرها رو خوشگل. پسر رو باید کاسبای شهر بشناسن. درد د جون مخ قشنگی تو تنیا آدرسه که بلد بوی مگر آدرسه آرایشگری و شهر با ناخونکاری ابروکاری اما قسم عزیزم. مادر پسرم رفته سربازی مرد شده. پسرش وقتی با اکیپ رفیقا رفتیم دور دور ولی یکیمون سلیقه آهنگش فرق میکنه. گربه‌ای که هر روز بهش غذا میدی، ماشاءالله. سگی که سال 84 بهش یه استخون دادی. ماشاءالله. Are you a male or female? ایمیل. An email. وقتی تو ژاپن یه نفر کفش
وقتی میفهمی اصل این آهنگ برای جواد رضویان نیست. من در حال نگاه کردن به مامانم که داره دارکترین و مهمترین رازهای زندگی رو برای خنده با دوستاش تعریف میکنه. وقتی یهو وارد طویله میشی و میبینی چوپان شلوارش پایینه. What are you doing? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. از قدیم گفتن جواب سم سمه. بهترین برخورد با این سمای پارکی اینه که این سمو با یه سم دیگه جواب بدی. پرایدی که رنگش رنگ کس و بدنش پشم کس بود، نظر یکی از هموطنانمون رو به خودش جلب کرد. یه پراید پیدا کردم مخصوص پسرایی که روتین پوستی میزنن، پاکسازی میکنن. بیا داداشم اینم پراید تو، صورتی نوک پسونی. از اینا هم سفارشی میزنه سایپا. تغییر جنسیت دادی بگو برات بخرم. I see the raindrops fall and the beauty of it all. خانواده، خدا رو شکر بچه‌مون اهل هیچی نیست. من در حال تحویل برگه امتحان فیزیک بعد از اینکه گفتم محمد رضا توپشو منفی 3805 متر اونورتر پرت کرده. مشکل داره، حواست باشه. بابا مخم برقکارم، تو فکرش نباش، الان درستش میکنم. پیداش کردم، هر موقع گفتم کلید بزن. باشه زدم. وقتی ساعت 3 صبح گشنم میشه میرم غذا بخورم. وقتی ساعت 7 غروب به مامانت گفته بودی این دست تموم شه دیگه سیستمو خاموش میکنم، ولی ساعت 2 نصف شب میاد تو اتاقتو میبینه هنوز داری بازی میکنی. What are you doing? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. سلام. خیابون پر از ترافیکه. فقط یه نکته من میخوام یادآوری کنم. وقتی داریم رانندگی میکنیم تو رو به خدا با تلفن همراه صحبت نکنید. جونتون در خطره. آی نسیم سحری سرخوش. بعد اینکه به دنیا اومدم تا 3 سال نمیتونستم راه برم و تا 2 سال نمیتونستم با پدر مادرم صحبت کنم. داورای مسابقه استعدادیابی. ای چرخ گردون دلم رو کرده ای خون داداشیم. نمیدونستم واسه دوست دخترم کادو چی بگیرم. تاریخچه سرچشو چک کردم و دیدم عاشق ایناست. امیدوارم از کادوم خوشش بیاد. وقتی کراشم میگه من از پسر مذهبی خوشم میاد. مرسی. آقا خسته نباشید. آقا نظر شما درباره بازی چی بود؟ بازی تمام شد.